سلام علیکم دوستان عزیز، خوش آمدید به درس 23 زبان انگلیسی ما. زبان انگلیسی از صفر از روی کتاب Basic English Grammar by Betty Azar. چون هر وقت درس امروز را با quote of the day یعنی سخن روز آغاز میکنیم و سخن روز امروزمون چنین است: Everybody is a genius, but if you judge a fish by its ability to climb a tree, it will live its whole life believing that it is stupid. by Albert Einstein. ترجمهش به زبان تاجیکی می شود: همه نابغه است، اما اگر ماهی را بر اساس قابلیتش به بالا رفتن به درخت قضاوت کنید، تمام عمر خود را با این باور که او احمق است سپری می سازد. نوشته آلبرت اینشتین. بگذاریم به صفحه دیگر. درس 23. موضوع درس 23 ما The simple present yes no questions یعنی سوال دادن در زمان simple present tense یعنی سوال دادن در زمان حاضره عادی. در پایین یک مثال آورده ایم: Do I drink coffee؟ در زبان تاجیکی دو نمود ترجمهش میکنیم. یکمش آیا من قهوه می نوشم و یا به استفاده از کلمه آیا من قهوه می نوشم. در این درس چنین طرز سوال دادن رو در زبان انگلیسی می آموزیم. Chapter 3 خیلی که میدونید در باب سوم ما تنها درباره simple present یعنی زمان حاضره عادی درس میگذاریم و درس امروزمون رو خیلی که گفتیم The simple present yes no questions می باشد. میگذاریم به موضوع. خیلی که گفتیم موضوع امروزمون The simple present yes no questions یعنی طرز سوال دادن در زمان حاضره عادی و طرز سوال دادن خیلی عادی است. در اینجا فرمولش آورده شده است: در اول جمله فعل های یاریدهنده do و does می آید، بعد از آن subject می آید، بعد از آن فعل اساسی. در پایان مثال ها آورده شده است: برای جانشین های I, you, we, they فعل یاریدهنده do استفاده میبریم. Do I like coffee؟ آیا من قهوه را نقض میبینم؟ Do you like coffee؟ آیا تو و آیا شما قهوه را نقض میبینید؟ Do we like coffee؟ آیا ما قهوه را نقض میبینیم؟ Do they like coffee؟ آیا آنها قهوه را نقض میبینند؟ برای جانشین های she, he, it باشد فعل یاریدهنده does استفاده میبریم و فعل اساسی همون باشد در آخرش s نمیگیرد، چون که s میگرفتگی الکی قسمی از does می باشد. Does she like coffee؟ آیا وی زن قهوه را نقض میبیند؟ Does he like coffee؟ آیا وی مرد قهوه را نقض میبیند؟ Does it taste good؟ آیا این مزه خوب دارد؟ خیلی که گفتیم question forms simple present. برای جانشین های I, you, we, they در اول جمله do اضافه میکنیم. Do I, do you, do we, do they. بعد از آن main verb یعنی فعل اساسی. برای جانشین های she, he, it باشد در اول جمله does اضافه می شود. Does she, does he, does it. بعد از آن main verb یعنی فعل اساسی. The main verb in the question does not have a final s. The final s is a part of does. خیلی که گفتیم وقتی که درباره جانشین های she, he, it گپ زنیم فعل اساسی ما در آخرش s نمیگیرد، چون که s الکی قسم از does قسم از فعل یاریدهنده does می باشد. Incorrect. Does she likes coffee؟ وقتی گویم does she likes coffee این طرز نادرست است. شکل درستش does she like coffee یعنی فعل like s نگرفت. در مثال دیگر Are you a student؟ آیا تو طلبه هستی؟ ما در باب یکم این طور سوال ها رو گذاشتیم یعنی سوال دادن با فعل to be. اگر گویم Do you be a student این خطا می شود. When the main verb is a form of be do is not used. وقتی که فعل اساسی جمله یعنی main verb فعل to be باشد فعل do استفاده برده نمی شود.
در این جمله فعل اساسی ما یعنی main verb ما are می باشد و are یکی از فعل های to be می باشد. فعل های to be am is are یعنی با am is are گفته می شود فعل های to be. وقتی که فعل اساسی جمله فعل to be باشد فعل کلمه do و does استفاده برده نمی شود. در مثال های بالا چه که می بینید فعل اساسی جمله فعل to be نبود فعل like و یا فعل taste می باشد. و طرز جواب دادن ما در جواب دادن short answers داریم. مثلا سوال اگر چنین باشد Do you like tea? Do you like tea? آیا تو قهوه را نقص می‌بینید؟ اگر جوابمان بله باشد می‌توانیم بگوییم که Yes I do. اهمیت دهید Yes I like نمیگوییم Yes I do. و یا اگر نه باشد میگوییم No I don't. No I don't. نه نقص نمی‌بینم. با does مثال میگیم Does Bob like tea? آیا باب چای را نقص میبیند؟ Yes he does. وقتی که درباره he she it گپ زده استفاده باشیم فعل does استفاده میبریم و وقتی که جواب ما منفی باشد No he doesn't مینویسیم. Do, don't, does and doesn't are used in the short answers to yes no question in the simple present. فعل های do, don't, does و doesn't در طرز جواب کوتاه در simple present یعنی زمان حاضر عادی استفاده برده می شود. بگذاریم به صفحه دیگر. Exercise 28 برای موضوع امروزه را خوبتر فهمیدن مشق 28 را اجرا میکنیم. Make questions یعنی جمله های سوالی سازید. Give short answers جواب های کوتاه دهید. یعنی جمله های در قوس بوده را دیده اول سوال بعد از آن جواب کوتاه میسازیم. مثال های یکم و دویم را خود کتاب اجرا کرده است. در مثال یکم گفته می شود I like tea من چای را نقص میبینم و سوالمان باید چنین شود که آیا تو چای را نقص میبینی؟ و چنین است Do you like tea? آیا تو چای را نقص میبینی؟ Yes I do. بله نقص میبینم. جواب مثبت است. در مثال دیگر جواب منفی است و I don't like coffee من قهوه را نقص نمیبینم. سوالمان چنین می شود Do you like coffee? آیا تو قهوه را نقص میبینی؟ جواب منفی است. No I don't. نه نقص نمیبینم. مثال دیگر I don't speak Chinese من زبان چینی گپ نمیزنم و سوال ما چنین می شود Do you speak Chinese? آیا تو زبان چینی گپ میزنی؟ No I don't. نه گپ نمیزنم. مثال دیگر Anne speaks Italian. Anne she است. از این رو Does Anne speak Italian? آیا Anne با زبان ایتالیایی گپ میزند؟ جواب مثبت است. Yes she does. بله گپ میزند. مثال دیگر Anne and Tom don't speak Arabic. Anne and Tom دو نفر هست. آنها می شود. از این رو فعل یاری دهنده دو استفاده میبریم. Do Anne and Tom speak Arabic? آیا Anne and Tom آیا Anne و Tom با زبان عربی گپ میزنند؟ جواب منفی است. No they don't. نه گپ نمیزنند. Do I do exercises every morning? آیا من هر سحر جمله I do exercises every morning من هر سحر مشق میکنم و سوالمان باید چنین شود که آیا من هر سحر مشق میکنم؟ Do you exercise every morning? آیا تو هر سحر مشق میکنی؟ Yes I do. بله میکنم. جمله دیگر She has a cold. She گریپ دارد یعنی بیمار است. Does she have a cold? She آمده است. She است. از این رو does استفاده بردیم. جمله مثبت است. جواب Yes she does. بله دارد. در مثال دیگر Jim doesn't do his homework every day. سوالمان Does Jim do his homework every day? در قوس آمده است. Jim هر روز وظیفه هایش را نمی کند و ما سوال دادیم که آیا Jim هر روز وظیفه هایش را می کند؟ جواب منفی است و می شود No he doesn't. نه نمی کند. مثال دیگر It rains a lot in April. در ماه اپریل باران بسیار می زند و ما باید سوال دادیم که آیا در ماه اپریل باران بسیار میزند؟
Does it rain a lot in April? آیا در ماه اپریل باران بسیار میزند؟ جواب مثبت است. Yes, it does. بله میزند. Frogs don't have tails. قورباغه ها دم ندارند. و ما باید سوال دهیم که آیا قورباغه ها دم دارند؟ سوالمان چنین می شود. Do frogs have tails? آیا قورباغه ها دم دارند؟ frogs در شکل جمع آمده است. از این رو do استفاده بردیم. و جوابمان منفی است و قورباغه ها هم دم ندارند. از این رو no they don't. نه ندارند استفاده. نه ندارند گفته جواب می نویسیم. میگذاریم به صفحه دیگر. Exercise 29 مشق 29. این مشق رو میتوانید دو نفره اجرا کنید. اگر یگان نفر نباشد میتوانید تنها اجرا کنید. طرز اجرا کردنش رو من به شما میفهمونم. مثلا drive a car ماشین راندن. نفر یکم به نفر دوم میپرسد Do you drive a car? آیا تو ماشین میرانی؟ نفر دوم جواب میدهد No I don't. نه نمیرانم. و نفر دوم به نفر یکم سوال رو باز میپرسد Do you drive a car? آیا تو ماشین میرانی؟ جواب اگر بله باشد میگوید Yes I do. در پایان مثلا live in an apartment در بنا زندگی کردن سوال میدهید Do you live in an apartment? آیا تو در بنا زندگی میکنی؟ اگر جواب yes باشد میگوید Yes I do. اگر no باشد میگوید No I don't. مثال دیگر مثلا play tennis تنیس بازی کردن Do you play tennis? آیا تو تنیس بازی میکنی؟ جواب اگر نه باشد میگوید No I don't. اگر yes باشد میگوید Yes I do. Exercise 30 مشق 30. این مشق رو هم مثل مشق قبلی قوس‌ها رو دیده اول جمله سوالی بعد از آن جوابی کوتاه می‌نویسیم و در اینجا گفته شده است Use the name of your classmates in the questions. در سوال‌ها نام‌های هم‌صنفانتون رو استفاده برید. شما می‌توانید نام دلخواه نفر رو استفاده برید و اگر دو نفر باشد می‌توانید دو نفر اجرا کنید. اگر تنها باشد مشق رو تنها اجرا می‌کنید. مثال یکم He speaks English in class every day. وای در صنف هر روز انگلیسی گپ میزند. سوال می شود Does Ahmad speak English every day? و جای he احمد آوردیم. آیا احمد هر روز انگلیسی گپ میزند؟ جواب Yes he does. بله گپ میزند. مثال دیگر She comes to class every day. وای به صنف هر روز می آید. وای به درس هر روز می آید. Does Sabrina come to class every day? آیا سابرینا به درس هر روز می آید؟ با جای she سابرینا استفاده بردیم. و جواب Yes she does. خیلی که میبینید در قوس جواب مثبت است و جواب ما هم Yes she does می شود. مثال دیگر They are in class today. در اینجا خوب دقت دهید فعل اساسی ما یعنی main verb ما فعل to be می باشد. از این رو do و does استفاده نمی بریم و سوال ما چنین می شود Are they in class today? آیا آنها در صنف هستند؟ جواب ما Yes they are. بله هستند. مثال دیگر She sits in the same seat every day. وی در یک جا و در یک کرسی هر روز می نشیند. سوال ما Does Alina sit in the same seat every day? آیا الینا هر روز در یک میز میشیند؟ در یک کرسی میشیند؟ و جواب ما Yes she does. بله وی میشیند. مثال دیگر He wears jeans every day. وی هر روز جینس میپوشد. سوال ما Does Salim wear jeans every day? آیا سلیم هر روز جینس میپوشد؟ جواب ما Yes he does. بله میپوشد. مثال دیگر They aren't from Australia. آنها از استرالیا نیستند. در اینجا هم دقت کنید فعل اساسی ما فعل are یعنی فعل to be میباشد. از این رو سوال ما چنین میشود Are they from Australia? آیا آنها از استرالیا هستند؟ جواب ما No they aren't. خیلی که میبینید جواب منفی است. مثال دیگر They don't have dictionaries on their desks. آنها در روی میزشان کتاب لغت ندارند. و سوال ما چنین میشود Do they have dictionaries on their desks? آیا آنها در روی میزشان کتاب های لغت دارند؟ جواب منفی است. از این رو No they don't have.
نه آنها ندارند و یا no they don't گفته جواب داده میتواند. مثال دیگر they speak English و سوال ما چنین میشود do they speak English آیا آنها انگلیسی گپ میزنند؟ جواب ما مثبت است. از این رو yes they do بله گپ میزنند. بگذاریم به صفحه دیگر. Exercise 31 مشق 31. در این مشق نوشته ها و رسم ها رو دیده جمله میسازیم. اول سوال بعد از آن جواب ترتیب میدهیم. در نوشته یکم Children walk to school every day. کودکان پیاده به مکتب میروند هر روز. و سوال ترتیب میدهیم. Do the children walk to school every day? آیا کودکان هر روز پیاده به مکتب میروند؟ خیلی که در رسم میبینید اتوبوس است و این معنای آن را دارد که کودکان با اتوبوس به مکتب میروند. و جواب ما no they don't نه نمیروند. They take the bus آنها اتوبوس میگیرند و یا با اتوبوس میروند. در مثال یکم the students طلبه ها come to class at 10 ساعت 10 با درس میآیند. و خیلی که میبینید ساعت 9 است. و سوال ما چنین میشود Do the students come to class at 10 آیا طلبه ها ساعت 10 به صنف میآیند و یا به درس میآیند؟ جواب ما No they don't نه نمیآیند. They come at 9 آنها ساعت 9 میآیند. جمله دیگر Amy watch TV in the morning. خیلی که میبینید امی روزنامه خوانده ایستاده است و سوال ما چنین میشود Does Amy watch TV in the morning آیا امی سحرها تلویزیون تماشا میکند؟ جواب No she doesn't نه نمیکند. She reads newspaper وی روزنامه میخواند. جمله دیگر Louis write letters. Louis نامه مینویسد مکتوب مینویسد و سوال چنین میشود Does Louis write letters آیا لوئیس مکتوب مینویسد؟ خیلی که میبینید نامه نوشته ایستاده است. جواب ما yes he does بله مینویسد و یا بله میکند. جمله دیگر Beth drive a car. خیلی که میبینید Beth ماشین رانده ایستاده است و جواب ما Does Beth drive a car آیا Beth ماشین میراند؟ و سوال ما Does the Beth drive a car آیا Beth ماشین میراند؟ جواب باشد Yes she does بله میراند. مثال دیگر The workers wear shoes. کارگران پایافزال میپوشند. Do the workers wear shoes آیا کارگران پایافزال میپوشند؟ خیلی که میبینید پایافزال است و جواب ما Yes they do بله. مثال دیگر Joy have a cat یعنی Joy گربه دارد. در رسم خیلی که میبینید Joy پرنده دارد. سوال ما چنین میشود Does Joy have a cat آیا Joy گربه دارد؟ No he doesn't نه ندارد. He have a bird وی پرنده دارد. بگذاریم به صفحه دیگر. New words کلمه های نو borrow قرض گرفتن lend قرض دادن complain شکایت کردن deliver رساندن describe بیان کردن و یا توصیف کردن develop انکشاف دادن explain فهماندن improve بهتر کردن introduce شناس کردن manage اداره کردن recommend توصیه کردن suggest پیشنهاد کردن train مشق کردن و یا آموزش دادن protect محافظت کردن connect پیوست کردن cancel بیکار کردن. در اینجا درس امروزه ما به پایان رسید و وظیفه‌هایی که بعد از این درس ما به شما میدهیم چنین هستند. مشق‌های کتاب را به دفترتان نویسید. مشق‌های 28 29 30 و 31 باب 3 کتاب را به دفترتان نویسید. با The simple present yes no questions یعنی با موضوع امروزه 20 جمله نویسید. 20 جمله سوالی. سوم کلمه‌های نو را از یاد کنید و در جمله نوشتن آن کلمه ها را استفاده برید.
در اینجا درسی 23 ما با پایان رسید. لطفاً به نوار لایک کنید، فکرهایتان را در شرح نویسید. این نوار را به دوستانتان روان کنید. برای خبردار شدن از درس‌های نو زنگوله را زیر کنید و از همه شما برای تماشای نوار تا آخر منت داریم. ما را پیگیری نمایید و منتظر درس‌های نو باشید.